طی یه دهه گذشته با بارش‌های ناگهانی بارون توی شهرها سیلی به راه افتاده که خسارت‌های زیادی رو هم به دنبال داشته و این نوع از بارش فقط به فصل‌های پاییز و زمستون خلاصه نمیشه و ما در بهار و حتی زمستون هم با این پدیده مواجهیم. اما آیا راه حلی برای مقابله با این بلای طبیعی و کاهش خسارت‌های ناشی از اون وجود نداره؟ سلام. سیل جزو بلایای طبیعی محسوب میشه که ما در ایران به طور تاریخی بیشتر با دو تاشون مواجه بودیم، یعنی سیل و زلزله. که اگر متوجه شده باشید این یک دهه گذشته ما با افزایش رخداد سیل مواجهیم و این مسئله باعث مختل شدن زندگی شهری تو سطوح مختلف شده. در کل وقوع سیل میتونه پیامدهای نامطلوبی رو برای سلامت انسان‌ها، محیط زیست، آثار تاریخی و فعالیت‌های توی اون محدوده داشته باشه و این پیامدها بسته به تراکم و تنوع فعالیت‌های موجود توی اون محدوده میتونه متفاوت باشه. اما یه سوال، چرا و به چه علت شدت و خسارت ناشی از سیل و حتی تعداد سیلاب‌ها سال به سال افزایش پیدا کرده؟ اگر که این سوال برای شما هم پیش اومده و در موردش تحقیق ساده انجام داده باشید، احتمالاً با این جواب مواجه شدید. تغییرات اقلیمی. که اگر بخوام به زبان ساده بگم، فعالیت ما انسان‌ها بر روی کره زمین و فشار آوردن بیش از حد به منابع طبیعی و استفاده مداوم از سوخت‌های فسیلی باعث ایجاد تغییراتی بر روی اقلیم کره زمین شده که افزایش سیل‌ها هم یکی از پیامدهای اونه و ما برای بهبود شرایط باید در سطح بین‌المللی عمل کنیم و چاره‌ای هم جز این نیست. اما تغییرات اقلیمی تنها مقصر نیست، بلکه بیشترین تأثیر در افزایش خسارت‌های ناشی از سیل در شهرها و حتی روستاهای ایران ناشی از دخالت‌های نامطلوب انسانیه که برای درک بهتر مسئله میخوام یکی از سیلاب‌هایی که چند سال پیش رخ داد رو با هم بررسی کنیم، یعنی سیلاب‌های سال 1398. اما قبل از اون لایک، کامنت و سابسکرایب فراموش نشه که این مسئله میتونه به ما خیلی کمک کنه. تو این سال مجموعه سیل‌های مختلفی توی یک بازه زمانی کوتاه در جای جای کشور رخ داد که خیلی از استان‌ها و شهرهای ایران رو درگیر کرد و خسارت‌های زیادی رو هم به دنبال داشت. و برای اینکه بهتر درک کنید باید بگم که تا تاریخ 13 فروردین 98 72 تا 100 از بین 178 سد کشور بین 90 تا 100% مخازنشون پر شد و بر طبق گزارش مرکز پژوهش‌های مجلس کل حجم ورودی به مخازن سد کشور نسبت به سال آبی قبلی 268% افزایش پیدا کرد. پس ما با یک سال آبی خیلی خاص و بی‌نظیر مواجه بودیم و وقوع سیل و خسارت‌های ناشی از اون هم اجتناب ناپذیر بود. خب اینطور نیست. ما در رابطه با پدیده‌های مثل سیل و زلزله مفهومی داریم تحت عنوان دوره بازگشت که اگر بخوام به زبان ساده بیانشون کنم میشه احتمال رخ دادن یک پدیده و تکرار اون در یک بازه زمانی مشخص، یا به بیان بهتر احتمال اینکه هر چند سال یک بار پدیده‌ای مثل سیل رخ بده که این عدد سال ممکنه 20، 50، 100، 250 و حتی 500 سال باشه. حالا با همین تعریف بیایید بررسی کنیم که چرا خیلی از شهرها و روستاهای ما در وقایع سیل‌های سال 1398 آسیب‌های زیادی دیدن. از اولین مناطقی که در این دوره با سیل مواجه شد، محدوده رودخانه گرگانرود در استان گلستان و به طور خاص دو شهر آق‌قنا و گمیش‌تپه بود. تا یکم بهمن ماه 1397 سه سد بوستان، گلستان و وشمگیر که در این محدوده قرار دارند هر کدومشون 35، 21 و 16% پر بود. اما با افزایش مقدار بارش‌ها تا یکم اسفند ماه میزان پر بودن گلستان و وشمگیر به 100% رسید و سد بوستان هم 70% پر شد. با رسیدن به 28 اسفند ماه و شروع بارش 35 ساعته و وقوع سیلاب، این سه سدی که یکی از وظایف اصلیشون کنترل سیلاب بود نتونستن به درستی به وظیفه‌شون عمل کنن و سد بوستان 32%، سد گلستان 6% و سد وشمگیر هم تنها 5% از سیلاب رو تونست کنترل کنه که نتیجه این عدم کنترل و مدیریت نامناسب درگیر کردن 40% از مساحت استان گلستان بود. در کنار اون اگر به وضعیت جهت شیب و مورفولوژی استان گلستان نگاه کنید متوجه این مسئله میشید که این محدوده دارای شیب ملایمه و همین امر هم باعث ماندگاری بیشتر سیلاب و پخش شدگی بیشتر اون در سطح استان شده و به علت عدم لایروبی رودخانه‌ها طی سالهای گذشته و اثری که سدها از خودشون به جا گذاشتن، خسارت ناشی از سیل بیش از پیش افزایش پیدا کرده و به سمت شهر آق‌قلا رفته
در کنار اون وجود مسیر راهن اینچه برون در بخش شرقی شهر و بستن راه سیل باعث شده که تا شهر بیش از این هم غرق بشه و تمامی اینها در حالی اتفاق افتاده که 2 سال قبل، یعنی در زمستان 96، پاردان و همکاران در مقاله‌ای در رابطه با جریان‌های سیلابی شهر آبقلا به این مسئله اشاره کرده بودند که با احتمال دوره بازگشت 100 ساله سیل در محدوده گرگان رود، احتمال به زیر آب رفتن شهر یک امر اجتناب ناپذیره. مسئله‌ای که در فروردین 98 به خوبی مشخص شد. اما اگر فکر میکنید در بروز این سیل مجموعه عوامل طبیعی و انسانی با هم نقش داشتند، بیاید بریم به سراغ محدوده بعدی، یعنی شهر شیراز و یا به طور مشخص‌تر محدوده دروازه قرآن. با ادامه بارش‌ها در سطح کشور در روز 5 فروردین ماه از حدود ساعت 8 صبح بارش باران توی اون محدوده شروع میشه و در نیمه‌های ظهر هم به اوج خودش میرسه و باعث رخ دادن یک سیل ناگهانی، تخریب و کشته و زخمی شدن تعداد زیادی از افراد میشه. اما اگر فکر میکنید این بارش در شهر شیراز بی سابقه بوده، سخت در اشتباهی و مشکل رو باید در جای دیگه‌ای بررسی کرد، اون هم با نگاه دقیق‌تری به محدوده دروازه قرآن. مسیر امروزی بزرگراه شیراز مرودشت که در کنار دروازه قرآن قرار داره به طور تاریخی شکل متفاوتی داشته و به جای بزرگراه امروزی آبراهی بزرگی قرار داشته که مسیر آبهای فصلی و سیلاب‌ها به سمت رودخانه خشک بوده. اما با گسترش شیراز و افزایش بار ترافیکی امکان تردد در مسیر قدیمی سخت‌تر شده و هموار کردن آبراهی کنار دروازه قرآن به عنوان راه حل مطرح و اجرا میشه و برای کنترل و انتقال آبهای باران و رودخانه آبزنگی در ابتدای مسیر استخر تجمع آبی به مساحت تقریبی 5000 متر مربع احداث و در انتهای اون هم لوله استوانه‌ای به قطر 1.5 متر قرار میدن که در روز 5 فروردین و حرکت جریان حاصل از بارش به سمت این استخر، حجم استخر در عرض 5 دقیقه پر و به دلیل مسدود بودن لوله انتقال آب، سرریز این جریان در شیب 5% محدوده باعث بروز سیل ناگهانی شیراز و تبعات جبران ناپذیر اون میشه. این بارش‌های سیلاسا ادامه پیدا میکنه تا جایی که در استان لرستان در بازه زمانی 5 تا 11 فروردین 1.5 میلیون متر مکعب آب از سطح استان عبور میکنه و میانگین بارش به 290 میلیمتر میرسه و باعث تخریب 600 کیلومتر راه، آسیب دیدگی شبکه آب بیش از 700 روستا، قطعی برق بیش از 1000 روستا و آسیب دیدگی بیش از 30,000 هکتار از اراضی کشاورزی میشه. و این شدت سیل به قدری زیاد بوده که به عنوان مثال از روستای چمحسین واقع در استان لرستان تنها چند پله باقی میمونه. اما اون چیزی که در این محدوده باعث افزایش خسارت شد، تجاوز به حریم رودخانه ها بود. بر طبق قانون توزیع عادلانه آب، تمامی مناطقی که در سیل 25 ساله زیر آب میرن بستر رودخانه محسوب میشن و به جز استقرار موقت کشاورزی، اون هم در موارد خاص و با تایید وزارت نیرو، هر گونه دخل و تصرف و ساخت و ساز در بستر و حریم رودخانه خلاف قانونه. مسئله‌ای که در شهرهای استان لرستان مانند پلدختر و معمولان به طور واضح مشهود. اگر که به صحبت‌های من تا اینجای ویدیو توجه کرده باشید، این مسئله کاملا براتون مشخص شده که چه در استان گلستان، چه در شیراز و چه در استان لرستان نقش عوامل انسانی در تشدید خسارت‌های ناشی از سیل کاملا مشخصه و با توجه به مفهوم دوره بازگشت، این مسئله کاملا مشهوده که اگر تو این محدوده‌ها ساخت و ساز و دخل و تصلب صورت بگیره، در نهایت یک روز جامعه شهری با عواقب اون مواجه میشه و تمامی این مسائل در حالی اتفاق میفته که در سند راهنمای پادسیلسازی این نکته ذکر شده که کشور ایران در اقلیم خشک و نیمه خشک قرار داره و در حالت عادی نباید زیاد با خطر سیل مواجه بشه. اما به علت بهره برداری بی‌رویه از مراتع و جنگل‌ها، تغییر کاربری اراضی، خسارت ناشی از سیل سال به سال افزایش پیدا کرده. در کل اون چیزی که در سال 98 اتفاق افتاد باعث شد تا 16600 کیلومتر راه تخریب بشه و 6800 نقطه هم آسیب ببینه. اون چیزی که ما در این ویدیو سعی داشتیم مطرح کنیم، نقش مهم عوامل انسانی در تشدید خسارت ناشی از سیل در شهرهاست. چرا که شهرها پیچیده‌ترین سازه‌های بشر محسوب میشن و سیل‌های شهری هم معمولاً به دلیل تأثیر منفی شهرنشینی بر اکوسیستم رودخانه به وجود میاد. به طور کلی میشه 3 دلیل عمده رو برای تشدید سیل در شهرها نام برد. 1. ایجاد سطوح غیرقابل نفوذ. ساخت شهرها و فضاهای عمومی شهرهای امروزی
معمولاً با مساله و موادی مثل آسفالت و بتون صورت میگیره و همین مسئله هم باعث شده تا نفوذپذیری آب در سطح شهر به کمترین حد خودش برسه و در نتیجه کوچکترین جریان آب تبدیل به سیل‌های خسارتبار میشه. دوم، کاهش زهکشی رودخانه ها. خود رودخانه ها نیاز دارن تا در دوره‌های زمانی مشخص لایروبی بشن، چرا که این امر میتونه به کاهش سرعت آب و جلوگیری از سیل‌های متعدد منجر بشه. و در نهایت فرم خیابون‌ها و سازه‌هایی که بر روی رودخانه‌های فصلی و دائمی ساخته میشن میتونن تأثیر زیادی بر رخ دادن سیل‌های شهری بذارن که نمونه دروازه قرآن مثال مشهودی در این زمین است. در واقع برای مقابله با سیلاب‌های شهری و کاهش خسارت‌های ناشی از اون لازمه که اول به عوامل طبیعی توجه کنیم و دوم به سمت ساخت زیرساخت‌های سبز و آبی برای تابعی در برابر این بلایای طبیعی بریم که توی ویدیوهای بعدی بیشتر در رابطه با این مسئله صحبت می‌کنیم. و اگر شما هم نظر یا پیشنهادی دارید برای ما توی بخش کامنت‌ها بنویسید و با لایک و سابسکرایب ما رو توی این مسیر همراهی کنید، چون که این مسئله خیلی میتونه به ما کمک کنه.